دوستای عزیز سلام، انشالله که جور صحتمند باشین. دوستای عزیز در خدمت شما هستم که طریقه تایمینگ دون ماشین توزیعدار تویوتا را توضیح بدیم. لطفا تا آخر از ویدیو همراه از ما باشین. دوستای عزیز اینجا علامت کیمشافت پولی اگزاز است که رنگ زرد زنجیر یک دانه در اینجا قرار میگیره و همچنین این علامت کیمشافت پولی انگلید است که دو دانه رنگ زرد زنجیر اینجا قرار میگیره. و دوستای عزیز یک نقطه خیلی کوچیک داره کرینشافت پولی خیلی کوچیک است. این که است یک دانه رنگ زرد زنجیر روی این نقطه کوچیک کرینشافت پولی قرار میگیره. و دوستای عزیز آیل پمپ توزیع دارم که است باید تایمینگ شود که یک نقطه خیلی کوچیک اینجا داره که در رنگ زرد زنجیر برابر میشه و یک دانه رنگ زرد زنجیر آیل پمپ که است هم در کرینشافت پولی اینجا قرار میگیره. و دوستای عزیز یک چیز دیگه ما گفتنم نه وقتی که تایمینگ میشه بعد یک چیزی که رویش باید توجهش نه به اصطلاح عامیانه ما اینا رو ما مرغک‌های کیمشافت میگیم. مرغک‌های کیمشافت اگزاز و مرغک‌های کیمشافت انگلید. مرغک‌های کیمشافت اگزاز و انگلید هر دو که است به طرف داخل ماشین میاد، یعنی که رو در روی هم قرار میگیرن. این رقم هر دوشی باید رو در رو قرار بگیرن. دوستای عزیز بعد از اینکه کور تایمینگ را که بسته کنیم که کرینشافت پولیش هم کسته علامت داره، از کرینشافت پولی هم میتونیم از اونجا سیل کنیم که تایمینگش درسته یا نه. این علامت های کیمشافت پولی هر دوشی اینجا است و این هم کسته یک نقطه خیلی کوچیک روی کرینشافت پولی هست که این در اینجا قرار میگیره. تشکر دوستان عزیز که تا این لحظه همراه ما بودین. وقت شما خوش.